که ایران مازرونه بلبل باوشم منطقه با منطقه سرگل باوشم دارده سالت حسرت زفت سبک درون جانیم ایران زفت پای دمشمنم روی دارده حکومت دادای سلام، خوش اومدین. با یه ویدیوی دیگه در مشهد در خدمت شما هستیم. بلوار امامت یکی از خیابونای معروف و مهم مشهده که یه جورایی مرکز زندگی روزمره تو بخش غربی شهر به حساب میاد. اینجا از اون جاهاست که مردم برای خرید، کارهای روزمره، تفریح و حتی قدم زدن ساده سر میزنن. بلوار امامت از غرب مشهد شروع میشه و چند تا محله مهم مثل قاسم آباد، الهیه و شهرک‌های اطراف رو به هم وصل میکنه. خیابون خیلی بزرگی نیست ولی شلوغه و پر رفت و آمد، مخصوصاً عصرها و آخر هفته ها. این بلوار یه حس ترکیبی داره. از یه طرف پر از مغازه ها و کافه ها و رستوران های مدرنه که یه حال شهری و مدرن بهت میده. از طرفی دیگه سبک زندگی محلی مردم مشهد رو هم میتونی ببینی، مثل نونوایی های داغ، عطاری ها و حتی دستفروشایی که بساطشون رو کنار خیابون پهن کردن. بلوار امامت پر از مغازه های جور و جوره، مثل لباس فروشی ها، از بوتیک های شیک تا فروشگاه های اقتصادی برای خرید راحت، مثل عطاری ها. مشهد بدون عطاری نمیشه. اینجا میتونی انواع داروهای گیاهی، زعفرون و محصولات سنتی رو پیدا کنی. بازارچه های کوچیک اینجا و این بازارچه ها حس و حال محلی رو بیشتر میکنن، مخصوصا برای کسایی که دنبال سوغاتی یا چیزای خاص هستن. در مورد رستوران ها و کافه ها باید بگم یه بخش مهم بلوار امامت رستورانا و کافه هاشن. از فست فودهای خوشمزه و شیک گرفته تا رستورانای سنتی که غذای ایرانی سرو میکنن. مثلا کبابی هایی که همیشه شلوغن و بوی کبابشون هوش از سرت میبره. کافه های دنج با قهوه و کیک های خوشمزه که جوانترها خیلی دوست دارن. آب میوه و بستنی فروشی ها که واسه یه عصر تابستونی عالی و فوق‌العاده است. بلوار امامت یه خیابون پر انرژی و زنده است. چراغای مغازه ها و شلوغی کوچه پس کوچه ها حس زندگی رو توش نشون میده. اینجا مردم بیشتر اهل مشهد یا شهرهای اطرافن. همون لهجه مشهدی رو میشنوی و حتی میتونی سر صحبت رو باهاشون باز کنی. گاهی کنار خیابون میبینی یه دستفروش داره دیزی، سبزی محلی یا حتی گل میفروشه. این جزئیات زندگی محلی میتونه خیلی جذاب باشه. بلوار امامت یه خیابون پهنه که وسطش فضای سبز داره و دو طرفش مغازه ها و ساختمونای مسکونی هست. خیابونهای فرعی اطراف بلوار هم آرومتر و بیشتر حالت محلی دارن. ساختمان‌های بلوار یه ترکیب از آپارتمان‌های قدیمی و جدیدن. خیلی از ساختمان‌ها بازسازی یا نوسازی شدن و توشون دفاتر اداری، آموزشگاه‌ها و کلینیک‌های پزشکی هم پیدا میشه. توی شب نورپردازی مغازه‌ها و چراغ‌های خیابون یه حس پر جنب و جوش به بلوار میده، مخصوصاً وقتی شلوغه.
بلوار امامت از بلوار وکیل آباد فاصله زیادی نداره و به راحتی میتونی از طریق تاکسی، اتوبوس یا حتی مترو به اینجا بیای. یه چیز دیگه همین که این خیابون به خاطر موقعیتش به خیلی از نقاط مهم غرب مشهد نزدیکه. وسط بلوار یه سری فضای سبز کوچیک و گلکاری شده هست که محل خوبی برای استراحت کوتاهه. بعضی وقتا آدما رو میبینی که رو نیمکت ها نشستن و دارن با هم حرف میزنن یا گوشی دستشونه. درختای کنار خیابون تو تابستونا سایه خوبی داره و باعث میشه هوای بلوار از بقیه جاها کمی خنک‌تر باشه. بعضی مغازه ها کنار خیابون میز و صندلی گذاشتن، مخصوصا آب میوه فروشی ها که مردم همونجا میشینن و چیزی میخورن. تو ماه‌های خاص مثل ماه رمضان یا محرم حال و هوای خیابان خیلی فرق میکنه. مغازه ها چراغونی میکنن و گاهی مراسم‌های مذهبی مثل مداحی و پخش نذری هم تو اینجا انجام میشه. تو عید نوروز مغازه ها پر از سبزه، ماهی قرمز و وسایل حفصین میشه که منظره خیلی جالبیه. تو تابستونا عصرای بلوار خیلی شلوغ‌تره چون مردم برای خرید یا خوردن بستنی و آب میوه میان بیرون. یکی از مجتمع‌های معروف اینجا مجتمع پژواک هست که پر از مغازه‌های لباس و کیف و کفشه. یه سری رستوران تو بلوار هست که مردم از جاهای دیگه مشهد هم برای غذا خوردن میان. مثلا رستورانایی که کبابای مشهدی یا خوراکای خاص سرو میکنن. کافه هایی هست که جوانترها میرن و یه جورایی پاتوقشونه. این کافه ها معمولا فضای باز هم دارن. بیشتر آدمایی که تو این منطقه زندگی میکنن خانواده های قشر متوسط هستن. قشر جوان اینجا بیشتر دیده میشن، مخصوصا تو عصر و شب که برای تفریح یا خرید میان بیرون. دست فروش ها هم از آدمای خاص بلوار هستن. بساطشون خیلی متنوعه، از خوراکی مثل لبو و باقالی تا چیزای تزئینی و لباس.
25 مال این همه. در اینجوری هم مدرسه ما میخوام ما اطلاع بدن خود جا بکنم مسئولیت خودش سرش گیر باز یکی تو کوچه دیگه تو شهر خودت